سلام دوستان، توی این ویدیو که ویدیو بسیار مهمی هست میخوام در مورد اصطلاحات مربوط به work یا کار که حتما باید این اصطلاحات شما برای کسایی که میخوان اونورا به اصطلاح تشریف ببرن حتما باید این کلمات رو بدونن و برایشون آشنا باشه. این درس رو از درس 15 در واقع کتاب 1000 English Collocations in 10 Minutes a Day یا همون 1000 کالیکیشن انگلیسی 10 دقیقه در روز انتخاب کردم. کتاب بسیار بسیار ضروری، مهم و در واقع جالبی هستش. درس 15 در مورد work هست. پیشنهاد میکنم که حتما قلم و کاغذ قبلش بیارید که کلی اصطلاح و اینها رو باید حتما یادداشت بکنید. خب work میخوایم در مورد شغل و کار و اینها صحبت بکنیم. If you have just graduated from college, اگه تازگی‌ها از کالج یا همون دانشکده یا دانشگاه فارغ التحصیل شده باشید، پس اولین کلمه که یاد میگیرید فعل to graduate from، یعنی از دانشگاه فارغ التحصیل شدن. اگه شما بخواید بگید که مثلا من 10 سال پیش فارغ التحصیل شدم، میگم I have graduated from college یا from university 10 years ago. I have graduated یعنی من فارغ التحصیل شدم. حالا اگه شما تازه یعنی تازه از کالج فارغ التحصیل شدید and you have never had a job، و اینکه هرگز هیچ وقت کاری هم نداشته اید. If you have never had a job, you can start your career by doing an internship. You can start your career یعنی شما میتونید شغلتون رو، کارتون رو، یعنی زندگی حرفه‌ایتون رو شروع بکنید با career. اصطلاح خیلی مهمیه به معنی شغل و کار اینها. شما کارتون یا شغلتون میتونید شروع کنید از چه طریقی؟ By doing an internship. internship به معنی کارآموزیه. پس to do an internship یعنی کارآموزی کردن. حالا خودش اینجا توضیح داده. A temporary low level job یعنی یک شغل temporary موقت، low level یعنی سطح پایین، یعنی سطح مدیریتی به شغل نمیدن. وقتی که شما به عنوان کارآموز میخوای کارت شروع بکنی، برای چی کارآموزی کنیم؟ To gain experience. gain به معنی سود کردن، به معنی بردن، اما اینجا به معنی تجربه کسب کردن. پس تجربه کسب کردن میشه to gain experience. If you want to find a job, you need to do an internship to gain experience. اگر شما بخواید کار پیدا بکنید، اول باید کارآموزی بکنید و تجربه کسب کنید. Depending on the company، خب این کارآموزی شما کجا انجام میدید؟ Where do you do this internship? Inside the company. یعنی در داخل یک شرکتی که نیاز به کارآموز دارن در واقع این کار رو انجام میدید. حالا بسته به اون شرکتش depending on the company, the internship could lead to an opportunity to get an entry level job. میگه internship یا همون کارآموزی could lead to یعنی منجر شدن به، منتهی شدن به، یعنی آخرش ممکنه به اصطلاح باعث بشه که یک فرصتی برای شما ایجاد بشه. an opportunity یعنی فرصتی که باید به غنیمت بشماریم. خب opportunity یعنی فرصت. to get an entry level job میگه که a job that doesn't require much skill or experience، یعنی یک کار با سطح پایین و معمولی که نیاز به تجربه آنچنانی یا مهارت آنچنانی نداره. اینو بهش میگن entry level job. یعنی شما همزمان که دارین کارآموزی میکنید، تو اونجا ممکنه یک کاری هم بهتون بدن، حالا خیلی کار خوبی نیست، کار سطح بالایی نیست، درآمدش هم خیلی بالا نیست، اما بالاخره یه شغله. At the same company یعنی در همون شرکت. از to find an entry level job یعنی یک شغل سطح پایین، شغلی که نیاز به تجربه بالایی نداره. Although you might be earning minimum wage. Although یعنی چی؟ یعنی هرچند، اگرچه، هرچند شما ممکنه در حال کسب حداقل حقوق یا دستمزد یا حق الزحمه باشید. You might be، خب might میره توی گذشته may یعنی ممکن است. هرچند شما ممکن است باشید در حال کسب کردن. To earn مثلا to earn money, to earn a wage, to earn a salary یعنی حقوق کسب کردن، به دست آوردن پول و اینها. میگه هرچند شما ممکنه در حال گرفتن حداقل حقوق یا پای حقوق باشید، پایین ترین سطح حقوق که میگه minimum wage, the minimum salary required by law یعنی چی؟ یعنی حداقل حقوقی که قانون رو الزامی کرد. required by law یعنی که قانون رو ضروری کرد، یعنی کمتر از اینی که شما نباید بگیرید. مثلا اگه $1000
مینیمم ویج یا مینیمم سالری شما باشه، اون کارفرما نمیتونه $900 یا €900 به شما بده. If you do excellent work، هرچند حداقل حقوق میگیرید، if you do excellent work، اگر کارتون به شکل عالی به نفع احسن انجام بدید and are a good team player، و یک همکار خوب باشید در واقع. تیم پلیر یعنی چی؟ یعنی یک کسی که کار گروهی رو انجام میده، یعنی شما همکارایی دارید که با اونا خوب دارید رفتار میکنید، با اونا خوب کار میکنید. پس یک همکار خوب بودن to be a good team player یعنی you cooperate well with your co-workers، یعنی که شما همکاری خوبی دارید با به اصطلاح همکارون. co-worker یعنی همکار. you could get a promotion، you could یعنی شما ممکنه get a promotion یعنی به دست بیارید یا پیدا کنید یا بگیرید یک promotion یعنی ارتقا، یعنی ممکنه یک ارتقای شغلی بگیرید. میگه get an increase in responsibility. promotion یعنی get an increase in responsibility یعنی مسئولیتتون زیاد بشه. or get a raise یا حتی ممکنه اضافه حقوق بگیرید. پس اضافه حقوق گرفتن که اصطلاح خیلی مهمیه میشه get a raise. to get a raise یعنی چی؟ get an increase in salary. increase in salary یعنی افزایش حقوق. increase in responsibility افزایش مسئولیت. hopefully both یعنی اگر امیدوار باشیم یا خوشبینانه بهش نگاه کنیم و اگر شانس بیارید هر دوتاشو، هم ارتقای شغلی هم ارتقای حقوقی. just don't slack off. don't slack off یعنی تو این دوره که داری کسب تجربه میکنی don't slack off. slack off یعنی چی؟ یعنی کمکاری کردن. کمکاری نکن، از زیر کار در نرید. otherwise you will be fired or dismissed. otherwise یعنی در غیر این صورت، کلمه بسیار مهمیه. در غیر این صورت you will be fired نه اینکه شما آتیش بگیرید. to fire یعنی اخراج کردن. to be fired یعنی حالت مجهولش یعنی اخراج شدن. یا to be dismissed فرق نمیکنه. you may be fired you may be dismissed ممکنه اخراج بشین یعنی to lose your job شغلتون رو از دست بدید. It's normal for there to be periods of time when you have a heavy workload. It's normal for there to be کلا این اصطلاحش یعنی ممکنه یه دوره‌هایی پیش بیاد، یه زمانهایی پیش بیاد موقع کار when که در اون you have a heavy workload یعنی شما حجم کاری سنگینی رو داشته باشید. a heavy workload یعنی بار کاری یا حجم کاری یعنی a lot of work یعنی کلی کار. یعنی یه دوره‌هایی ممکنه شما حجم کارتون بره بالا، خیلی مثلا میگه تو تابستون حجم کارتون بیشتر میشه یا تو زمستون بیشتر میشه. and need to work overtime و مجبور باشید که اضافه کاری کنید. خب این اضافه کاری چی میگیم؟ to work overtime یا to work extra hours. extra یعنی اضافی، hours هم خب یعنی ساعت دیگه. پس to work overtime یا to work extra hours یعنی اضافه کاری کردن. مثلا شما میگید من این هفته باید اضافه کاری کنم. this week I have to یا I need to work overtime یا extra hours. But if you have a very demanding job اما اگه شما یک کار پرمسئولیت و خسته کننده داشته باشید. a demanding job یک کار پرمسئولیت و خسته کننده یعنی وقت سرخوردن نداشته باشید. اگه همچون شغلی دارید میگید I have a very demanding job یعنی an intense job with lots of responsibilities یعنی چی؟ یعنی یک شغل سخت. intense یعنی سخت، طاقت فرسا با کلی مسئولیت. lots of responsibility. a lot of جمعش میشه lots of که من ویدیوشو قبلا درست کردم، اگه ندیدید لینکش رو خواهم گذاشت که حتما ببینید. and you are stressed out all the time و همش دچار استرس هستید. if you are stressed out all the time مثلا شما میگه in my job I am always یا I'm all the time stressed out. stressed out یعنی که همیشه من استرس دارم تو این کارم. then در اون صورت it might be time to یعنی ممکنه وقتش رسیده باشه که چیکار کنید؟ to quit your job شغلتون رو ترک کنید، از اون کار بیاید بیرون. to quit یعنی ترک کردن شغل. یعنی چی؟ یعنی leave your job voluntarily یعنی داوطلبانه کارتون رو ترک کنید. voluntarily یعنی داوطلبانه. and look for another one و دنبال یکی دیگه باشید یعنی دنبال یک شغل دیگه باشید. خب اینجا به جای another job دیگه جاب رو تکرار نمی کنیم دیگه. خب به جای تکرار اسم میگیم another one. خب now that you have experience حالا که شما تجربه دارید، کارآموزی کردید، تجربه دارید. now you have experience you will be able to get a job with more competitive salary
You will be able to. ما به جای you can یعنی شما میتوانید در آیندهش بعد چی بگیم؟ میگیم you will be able to یعنی قادر خواهید توانست get a job یعنی یه شغلی پیدا بکنید with a more competitive salary یعنی چی؟ با یک حقوق competitive رقابتی اما یعنی چی competitive salary؟ A salary that is higher than average یعنی حقوقی که از میانگین یا از متوسط حقوق بالاتر باشه. خب بهش میگن competitive salary and generous benefits. اصطلاح خیلی قشنگه. یعنی benefits که یعنی مزایا که حالا توضیح میدم چیا هست. generous در اصل به معنی دست دلبازه. آدمای سخاوتمند و بخشنده میگیم he is generous یا she is generous. اما generous benefits یعنی مزایای اضافی یعنی extra benefits. generous benefits مثل چی؟ extra benefits like health insurance یعنی بیمه خدمات درمانی discounts بون تخفیف discount a company car اتومبیل شرکت ماشین بهتون میدن برید این ور اون ور etc. و غیره. If you can't find a well-paid and rewarding job in your field اگر شما نتونید یک کاری رو تو حوزه کاریتون حوزه کاری یا حوزه تخصصی in your field یعنی فیلد کاریتون نتونید یک شغل well-paid و rewarding پیدا کنید. well-paid یعنی چی؟ یعنی حقوقی که حقوقش خوب باشه کاری که حقوقش خوب باشه. a rewarding job یعنی یک کار ارزشمند it might be time for a career change. it might be time for یعنی ممکنه که وقتش رسیده باشه برای چه کاری؟ a career change. پس career change میشه تغییر شغلتون رو تغییر بدید. the typical way of applying for a job is to read the job ads in the newspaper or online. The typical way of یعنی راه عادی راه معمولی برای درخواست کار دادن to apply for a job یعنی درخواست هم تو فارسی هم میگیم اپلای کردن. خب to apply for a job is to read the job ads. خب ساده‌ترین راه برای درخواست جاب چیه؟ درخواست شغل در واقع خوندن آگهی‌های شغلی هستش. آگهی شغلی که تو روزنامه یا آنلاین منتشر میشه. Then send your resume بعد رزومت رو بفرستید resume to the company تو اون شرکت به اون شرکت with a cover letter. cover letter یعنی چی؟ یعنی معرفی نامه. مثلا شما میگید من فلان شرکت کار میکنم شرکت ورشکست شد یا نمیدونم آدرس خونه‌ام عوض شد در حال اونجا من کار میکردم یعنی مزایا و حقوقی داشتن. اینو بهش میگن cover letter. پس resume and cover letter کلمات خیلی مهمی هستند که باید بلد باشید معنی شد. The company will then interview the candidates. اون موقع است که شرکت مصاحبه میگیره از داوطلبین اون شو interview the candidates. It feels are most qualified. یعنی شرکتی به اصطلاح داوطلبانی که اون احساس میکنه که از همه ماهرتر باشن. To be qualified for a job یعنی صلاحیت یک کاری داشتن یا مهارت انجام یک کاری داشتن. The most qualified candidates based on the job description. based on یعنی بر اساس یا طبق based on the job description شرح وظایف job description شما که دارید در واقع رزومه می نویسید job description کلمه که حتما بهش برخورد خواهید کرد. خب sometimes job seekers یعنی گاهی جویندگان کار. job seeker یعنی جویندگان کار یعنی people looking for a job یعنی مردم یا افرادی که دنبال شغل میگردن. need to take a menial job یعنی مجبورن که یک شغل به اصطلاح سطح پایین باز پیدا بکنن. menial job یعنی چی؟ یعنی job requiring a very low level of skill یعنی کاری که نیازمند مهارت سطح بسیار پایینی است یعنی خیلی نیاز به مهارت نداره. in order to earn a living برای اینکه امرار معاش بکنید برای اینکه خرجتون رو در بیارید. خب to earn a living یعنی از حتی سوال میپرسن شما برای امرار معاش چیکار یعنی شغلت چجوری پول در میاری یا how do you earn a living یا what do you do to earn a living یعنی شغلت چیه یعنی to get enough money to survive یعنی پول کافی به دست آوردن برای زنده موندن to survive while they are between jobs در حالی که بیکاره یعنی وقتی شما دارید دنبال کار میگردید between job هستید یه شغل حداقلی رو باید پیدا کنید برای که بالاخره روزگارتون بگذره دیگه. خب خرجتون در بیارید. پس to be between jobs
یعنی بیکار بودن، دنبال کار بودن. But if you are persistent، اما اگه شما مصر و سمج باشید، یعنی خیلی پشت کار بالایی داشته باشین، if you are persistent, a great job offer should come your way sooner or later. یعنی چی؟ یعنی یک جاب آفر یا پیشنهاد کاری عالی هم ممکنه در واقع سر راه شما بیاد، to come your way یعنی پیدا بکنید، sooner or later یعنی دیر یا زود. اونا میگن زود یا دیر، ما میگیم دیر یا زود. Maybe even for your dream job، حتی ممکنه به شغل رویاییتون باشه. dream job شغل رویایی، یعنی a job that would be perfect for you، کاری که برای شما پرفکت و عالی هست. فکر میکنم که خودتون متوجه شدین درس بسیار بسیار مهمی بود، کلمات خیلی خیلی مهمی داد، جمله سازی های مهم. امیدوارم همه رو یادداشت کرده باشین. در غیر صورت میتونید ویدیو رو یک بار دیگه هم ببینید و یه چیز دیگه تا ویدیو بعدی. Goodbye.